بینندگان رادیو آزادی و تشکر میگم که ما رو تماشا دارید. ساعت با وقت پراگ رسیده هست، یعنی فرصت است که من در همین وقت روز برای شما سرخط خبرهای روز رو تقدیم میکنم تا اینکه باز با شما و بخوریم در پخش مستقیم برنامه خبری که ساعت یک با وقت پراگ تقدیم شما عزیزان میشود و 15 دقیقه ادامه خواهد کرد. و باور داشته باشید که در برنامه خبری امروز نیست، چون همیشه ما گزارش‌های جالب و مهمی روز رو داریم. تغییرات کادری در مؤسسه‌های اصلاحی شهر خوجند در پی آموزش وضع زندان‌ها در شمال تاجیکستان مسئولان زندان‌ها و بازداشتگاه‌ها عوض کرده شدند. ضمن تعیین مسئولان نوی محبس‌ها مسئله ترتیب و نظام و اجرای طلبات زندان‌ها بر اساس قانون‌های جاری کشور طلب شده است. جزئیات خبر را البته در برنامه پیشنهاد شما خواهیم کرد و همچنین می‌بینیم که چرا در سطح رهبریت زندان رقم 3 شهر خوجند دیگرگونی صورت نگرفته است. یادآور می‌شویم که شب 7 به 8 نوامبر سال گذشته در محبس نظامش سنگین رقم 3 شهر خوجند آشوب سر زد که و مقامات میگویند در این حادثه بیش از 20 نفر محبوسان و مأموران محبس کشته شدند. و بینندگان عزیز، اگر در برنامه امروز خبری ما را همراهی کنید پس امکان دارید صحبت پدر نعیم جان سمیف عضو حزب در تاجیکستان ممنوع نهضت اسلامی را تماشا کنید که اخیراً به 15 سال زندان محکوم گردید. پدر سمیف میگوید با حکم دادگاه راضی نیستند و پسرش را با اتهامات ساخته به زندان انداختند. نعیم جان سمیف 56 ساله که سالهای 2008 تا 2012 رئیس دفتر حزب در ولایت سوغد بود و بعداً رئیس حزب در اسفاره بود. از سال 2014 به این طرف همراه با تمام اهل خانواده‌اش در روسیه زندگی میکرد. او آخر ماه نوامبر پارسال در شرایط مرموز در چچنستان روسیه ناپدید شد و تنها بعد یک هفته مقامات تاجیک در یک بازداشتگاه نگهداری شدن او را اعتراف کردند و وعده عفو داده بودند. وقتی در رو میبندند از رفته نمیدارند و یا چگونه محدود کردن دسترسی به سامانه‌های خبری در تاجیکستان نتیجه برعکس داده و تعداد خوانندگان را بیشتر کرده است. دسترسی به اینترنت شروع از سال 2008 تدریجاً به مونوپولی دولت در تاجیکستان تبدیل شد و این به آن معنی است که مقامات میتوانند بدون پرسیدن نظر پروایدرها یا شرکت‌های فراهم کننده اینترنت در این مورد تصمیم بگیرند. اما آگاهان به آن تاکید میکنند که مقامات از این بستنها و محروم کردنها دیگر هیچ فایده نمیگیرند و این اقدام ها هم دیگر به نفع آنها نیست. مؤسسان رسانه ها باشد به آن تاکید میکنند که محدود کردن دسترسی به سامانه ها دیگر راهی مناسب برای پیشگیری از پنهان شدن اطلاع نیست، چون به قول آنها اکثر مردم اکنون میتوانند با استفاده از قلف شکن ها وارد سامانه ها گردند و یا صفحه های خود را در شبکه‌های اجتماعی فعال نمایند. یکی از موضوع برنامه امروزی ما هم همین است که بعد کمتر از 3 ساعت دیگر پیشنهاد شما بینندگان عزیز خواهد شد. سوهای تندرستی از همه فساد زده باقی میماند. مسئولان وزارت بهداشتی هم جای داشتن رشوت در ساختارهایشان را رد نمیکنند. طبق قانون اساسی تاجیکستان طور شما هم میدانید تبابت ساکنان در کشور رایگان اعلان شده است، ولی ساکنان میگویند هر بار به نزد دکتر میروند از آنها پول طلب کرده می شود. کارشناسان در نوبت خود راههای حل این مشکل را پیشنهاد می کنند. تفصیلات را در برنامه خبری با شما خواهیم گفت. تنها لازم به یادآوری است که حالا در تاجیکستان 18,000 دکتر و 50,000 کارمند میانه طبی فعالیت دارند. مهاجر لطوکوب شده تاجیک به هوش آمد اما گپ نمیزند. نمایندگی های رسمی تاجیکستان در روسیه به تحقیق لطوکوب یک مهاجر تاجیک و پسر او آغاز کردند. لطوکوب در ولایت ساخالین صورت گرفته است و پزشکان وضع سلامتی مهاجر 40 ساله را وزنین ارزیابی میکنند. روسیه کشور اصلی قبول کننده مهاجران مهنتی تاجیک به حساب می رود و شرایط سنگین، نقض حقوق و مناسبت سرد مقامات روسیه نسبت به مهاجران مهنتی تاجیک و مرگ و میر آنها بخصوص در نتیجه لطوکوب بارها مورد انتقاد قرار گرفته است. و بینندگان عزیز، این تنها چند از نامگوی موضوعی بود که من به شما ارائه کردم و بعد از 3 ساعت دیگر در برنامه خبری برای شما تفصیلات را خواهم گفت. البته خبرهای از این بیشتر هم داریم و اگر
фурсат расид дар бораи паёмади садамаи маргбор дар ҷануби тоҷикистон, яъне дар балҷивон ҳам хоҳем гуфт ки чанд рӯзи пеш иттифоқ афтод ва зоҳиран теъдоди фавтидагон дар ин садама боз ҳам бештар шудааст. хулоса моро пайгирӣ кунед дар www.ozodi.org вебсайти расмии мо ва ҳамчунин озоди видео канали мо дар YouTube ки ҳамин ҳоло моро аз ҳамон ҷо тамошо доред.